دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم عالی باشید. خوش اومدید به یه ویدئوی دیگه. امروز اومدیم به مجموعه فرهنگی تاریخی سعدآباد که بزرگترین باغ و مجموعه تاریخی شهر تهران هست. این مجموعه 110 هکتاری در شمال شهر تهران هستش که توسط رضاشاه و محمد رضا شاه در دوره پهلوی بنیانگذاری شده و گسترش پیدا کرده. با ما همراه باشید که در ادامه به کاخ محمد رضا شاه پهلوی هم سر میزنیم و قسمت‌های مختلفش رو از سالن اصلی و سالن سرو غذا گرفته تا استراحتگاهشون رو با هم می‌بینیم. امیدواریم که از تماشای این ویدیو لذت ببرید و تا پایان همراه ما باشید. پولش کردم و برد بچه گیرش Не, нормально. Здорово. Ты привык к комплиментам? Наоборот, видишь, румянец от того, что не привык. Не, нормально. Ну да, кстати, да. Я до этого помню. Ya neden anne neden? خیلی برو مثلا منظور بده
واو. ساعت چنده؟ ما تا 4 اونجاییم خونه ای. الان میام. ای بابا. فقط فرشاشون که چقدر بزرگ بود.
مثلا ساده‌تر olan sencek yanı توناژ پرده است. اگه با گوشی زوم کنی میزش میتونی همه چیز آره از اون برشه داره میخوره من اینجوری نگاه کردم کامل زوم کن اومدم Neymiş bak aferin. Ben bunları da tutacağım, yollarım. نه مساجش Biyo خیلی جا داشته باشه از این استراف بود. آره ولی کوچیک‌تر دقیقه ظرفش معمولی دارم همین رو دیگه میگم انگار الان دوباره زندگی الان دارم میشه. ولی حیف که الان Pero kollar bu. ببین الان اون مثلا پیانوه ولی پیانوه چشم میبینه نه بس این نه ولی بیز مطالعه است یعنی یه دونم اینجا بخونید اینجا نوشته که
نیست تحریر بخیال تا عکسگانی چی نرفت چی؟ چی؟ چی میگی بعد؟ آره میرسم فهم نرمن چه خوش میگه استراحت هم پوزیشنش خیلی خوبه هم مدل عمل قیافه خوبه از اینجا تو کافه باقش